ایران از افغانستان تحت حاکمیت امارت اسلامی چه تعریفی دارد؟ روابط کابل و تهران استوار بر چیست؟ آیا این کشور برای به رسمیت شناسی حکومت سرپرست در افغانستان آماده شده؟ در کنار این موارد هراس افغانی، مهاجران، حقابه و تنش‌ها در خاورمیانه از موضوعاتی است که در این گفتگو من شمس همانی از حسن کاظمی قومی، سفیر و نماینده ویژه رئیس جمهوری ایران برای افغانستان میپرسم. آقای قومی، از فرصتی که به طلوع نیوز دادن بسیار تشکر. منم تشکر میکنم از این فرصتی که در اختیار بنده قرار دادید تا با مردم خوب افغانستان گفتگو کنم. آقای قومی، آب هلمند به ایران رسید؟ بسم الله الرحمن الرحیم. امسال دو اتفاق مهم صورت گرفت. یک، باران رحمت الهی بود بر خاک و سرزمین افغانستان و مردم افغانستان که مردم افغانستان رو خوشحال کرد و همچنین اقداماتی که طی سال گذشته صورت گرفت برای اینکه اگر رهاسازی آب صورت میگیره این بتونه مستقیما وارد استان نیمروز و داخل سرزمین ایران بشه. در دو نوبتی که آب رهاسازی شد می شود گفت نزدیک به 100 میلیون متر مکعب آب وارد ایران شد در چارچوب حقابه‌ای که وجود داره. در سال گذشته مشکلاتی در سد کمال خان وجود داشت. از جانب حکومت 2-3 اقدام برای ترمیم این سد کمال خان انجام شد. اشکالاتی که در دریچه های سد وجود داشت این رفع شد. تسطیحی که در زمین مقابل دریچه های سد وجود داشت که این باعث می شد آب به خوبی جاری نشه، این هم در یک مسیر 14 کیلومتری انجام شد. و اقداماتی که در مسئله ترمیم سازه و یا دیواره سد که منتهی به گودزره بود. در اون دو قسمت اقداماتی که از لحاظ تکنیکی انجام شده بود نتیجه بخش بود. متاسفانه در بخش اون سازه مربوط به گودزره به دلیل حجم آبی که وارد سد شد باعث شد که خرابی صورت گرفت. با وجودی که امسال تصمیم بر این بود که آب کامل جاری بشه، اما بخش قابل توجهی از آبی که به پشت سد آمد به مسیر گودزره یا مسیر انحرافی کشیده شد. تو گفتگوهایی هم که طی این چند روز اخیر با مقامات ارشد دولت افغانستان داشتیم بر اینکه کمک کنیم به یکدیگر برای ترمیم این سازه گفتگوهای خوبی انجام شد و پیشنهاد دادیم به اینکه تیم فنی ما بیاد و این موضوعی بود که انجام شد و با نگاه مثبت ان شاءالله امیدوار هستم که بتوانیم این مشکلی که بر اثر این سیل جدیدی که آمد و باعث شد که این اقدام دچار مشکل شد رفع بشه که از هدر رفت آب جلوگیری بشه. ولی در نهایت آب افغانستان یا آب هلمند همین اکنون وارد خاک ایران میشه. این در مقدار آب وارد شده و امیدوار هستم که انشاءالله با رفع این اشکال بتونیم که بر حجم و سرعت آب افزوده بشه، چرا که هم مردم افغانستان در استان نیمروز هم مردم سیستان منتفع خواهند شد. 1 سال پیش از امروز آقای قومی شما یک ما ضرب الاجل دادین که اگر آب به ایران نرسه ما اقدام‌هایی را خواهیم کرد. از رئیس جمهوری ایران گرفته تا وزیر خارجه ایران همه هشدار دادند و گفتند که باید حقابه ایران مطابق معاهده 1351 پرداخته شود. در کابل پاسخ این بود که آب وجود نداره و ما به معاهده 1351 متعهد هستیم. آیا رسیدن آب در ایران که امروز وارد خاک ایران میشه این ضرب الاجل و این هشدارهای شما نتیجهش بوده یا آب پر شد و در نهایت مجبور بودن نگهداری نمیتونستند رفت به خاک ایران؟ اون چیزی که مقامات کشور من اعلام کرد در چارچوب معاهده و حق ملت ایران بود و اون چیزی که مقامات طالبان اعلام کردن التزام پایمنده خودشون به معاهده بود. از کلام در سال گذشته به دلیل مشکلاتی که بر سد وجود داشت با توجه به اینکه ما با کم آبی در سال گذشته مواجه بودیم، ما یک بخش قابل توجهی از آب به شوره‌زار رفت. بر همین اساس حکومت در چارچوب معاهده آمد اون
اقدامات رو برای ترمیم سد انجام داد که یک گام مثبتی بود، اگرچه عرض کردم در سیلاب‌های اخیر آبی که آمد اون سازه‌ای که اینها ترمیم کرده بودن دچار مشکل شد. اعتقاد من این هست که حکومت در افغانستان به دلیل اینکه امروز نوپاست و این حکومت نوپا یکی از اقداماتی که باید انجام بده اعتماد سازی کشورهای همسایه است. کشوری مثل جمهوری اسلامی ایران که منحصر به فرد همکاری‌های خودش با دولت کنونی و به دلیل اون استراتژی و راهبرد کشور ما در مسئله حمایت از مردم افغانستان، من فکر میکنم که این نزدیکسازی، اعتماد سازی میتونه کمک کنه هم به تقویت همکاری‌های دو کشور، هم کمک کنه به حل مشکلات در افغانستان، هم کمک کنه مردم افغانستان. ولی هشدار شما، ضرب العجل شما نتیجه داد؟ من عرض کردم اونچه که مسئولین کشور ما گفتند در چارچوب معاهده بود و گفته شد. اون چیزی که طالبان انجام دادند اگرچه یه بخشش با ناکامی مواجه شد که من توضیحات دادم، اون بیانگر التزامی بود که مقامات این کشور بر اجرای معاهده داشتند. چرا با لحن تند و هشدار سال پار خواستار پرداخت حقابه ایران از افغانستان شده؟ اتفاقی که در سال گذشته انجام شد و اون هدر رفته آب مسئله قابل توجهی بود. ببینید من توضیح دادم در سال قبلی جمهوری اسلامی ایران نه در طی این 2-3 سال حکومت جدید، در طول تاریخ چند دهه همواره در حمایت و همکاری مردم افغانستان بود. امروز بیش از 6 میلیون مهاجر افغانی در داخل ایرانند. طبیعتاً با توجه به چنین رویکرد مثبت و سازنده‌ای که کشور من، مقامات کشور ما داره، انتظار این هست که طرف افغانستانی هم این گونه عمل کنه که من آنچه که به عنوان روند حرکت دارم میبینم روند مثبتی. بله، ولی سال قبل حق شما خورده شد؟ از کردم مقدار آنچه که دیدیم حدود 2 میلیارد متر مکعب بی جهت هدر رفت. ولی هیچ اقدامی هم نکردین، بار که هشدار دادین؟ نه، نتیجه اقداماتی که طرف حکومت انجام داد این بود که مشکلاتی که در سد وجود داشت، این مشکلات تا حد زیادش رو مرتفع کردن. ببینید این سد با هدف ذخیره سازی آب به نظر من صورت نگرفته، ولی دیگران نظر دیگری داشته باشند. سدی با ظرفیت بسیار محدوده در حالی که وقتی که آب جاری میشه با توجه به شرایط جوی، میزان آبی که وارد میشه به نسبت به خروجی آب بسیار بسیار بیشتر خواهد بود و همین خاطر به گونه‌ای این سد تعبیه شده که خارج از اینکه این سد بخواد ذخیره سازی کند، میتواند در مهار و یا جلوگیری از خروج آب مؤثر باشه. اقدامی که طی سال گذشته انجام شد اینه که این مشکل حل بشود. بله، ولی مردم سیستان و بلوچستان امسال نگران نباشند به خاطر کمابی آب برشان میرسه؟ امیدوارم که در چارچوب معاهده و میزان بارندگی هایی که داره صورت میگیره، ولی وعده چی بوده؟ معاهده این رو میگویه در سالی که ما سال نرمال آبی رو داریم به میزان 820 میلیون متر مکعب آب باید از افغانستان وارد کشور ما بشه. روندی که از ابتدای سال جاری صورت گرفته امیدوار کننده است و من امیدوارم که اگر بتوانیم اون اقدامات ترمیمی رو در این سازه‌ای که به سمت گذره هست بتوانیم اون رو با کمک یکدیگر این مشکل رو حل کنیم، می شود گفت که باید امیدوار بود. آقای قمی، چرا امارت اسلامی را به رسمیت نمیشناسیم؟ جمهوری اسلامی ایران در نوع خودش در همکاری‌ها بی‌نظیر با حکومتی که الان وجود داره. در وهله اول شناسایی حکومت‌ها مربوط به اراده مردم و مردم اون کشور هست. آنچه که ما در بارها مطرح کردیم، ما آنچه که مردم افغانستان می‌خوایند مورد تعیین ما خواهد بود. و از طرف دیگر تجربه ای است که ما در طول 45 سال
حوادث و رویدادهایی که در افغانستان انجام شده ما می‌آموزد به اینکه باید حکومتی در افغانستان باشه که این حکومت از طرفی مورد اعتماد مردم باشه و مردم احساس بکنن که حکومت متعلق به خودشون هست. که میگن این حکومت نیست. این حکومت الان داره کارش انجام میده، در این جهت تلاش خودش داره انجام میده، توفیقاتی هم داشته در حوزه‌های امنیت، در حوزه حکمرانی و اون چیزی که از مقامات مسئول این کشور و تأکیدی که برخی از مسئولین در خطابه‌های خودشون میکنن یا علائمی که داره دیده میشود این که میگویند افغانستان متعلق به همه مردم هست. به نظر من اگر این اتفاق بیفته این مسئله میتواند یک نگاه مثبت جهانی رو برای این حکومت داشته باشه. یعنی میگن منتظر این هستین که یک مشروعیت داخلی آنچه شما میگن به وجود بیاید که نیست یا است؟ نمیگم هست یا نیست، این رو باید از مردم افغانستان و از حکمرانان اینجا سوال کرد. ولی شما حتما میدانین که هنوز تصمیم نگرفتین. بحث دانستن ما نیست، بحث واقعیت های در صحنه است. اون چیزی که ما از سر تجربه میگوییم این هست که در افغانستان باید همه واقعیت ها رو با هم دید. چی از واقعیت ها؟ در مسئله حکومت همه اطراف در حکومت اگر حضور داشته باشند میتوانند برای مشکلات چالش هایی که نتیجه 20 سال اشغالگری است میتونن فائق بیان. کسی غیر حاضر است؟ چی؟ کسی غیر حاضر است در حکومت؟ تو این مسیر من فکر میکنم که باید این گام هایشون رو بردارند، گام های اولیه برداشته شده، بعد این گام ها تکمیل بشه. آقای قومی، امارت اسلامی میگه موضوع داخلی خود ماست. اگر ما حکومت را وسیع البنیاد بسازیم، ای که ما چگونه رضایت مردم را کسب بکنیم، ولی ما تمامی شرایط را برای رسمیت شناسی تکمیل کردیم. بسیار. شما هم میگین که ما روابط گسترده در ابعاد مختلف برقرار کردیم، ولی آنچه مهم است این است که رسما باید اعلام شود که حکومتی که در کابل حاکم است به رسمیت میشناسین یا نه. بسیار مشخص. کلانترین دلیل چی است؟ در پاسخ سوال اول شما این رو من بگویم. همون گونه که ما اجازه نمیدهیم دیگران در امور داخلی کشور ما دخالت کنه، این حق رو به خود و دیگران برای دخالت در داخل افغانستان نمیدیم. این رو ما بارها اعلام کردیم. اما یک نکته قابل توجه هست و اون اینه تحولات و رویدادهایی که در این کشور صورت میگیره آثارش بر حوزه امنیت ملی و منافع ملی امنیت کشورهای همسایه بسیار مهمه. امروز ما در داخل ایران مواجه با 6 میلیون مهاجری هستیم که به دلیل شرایط سختی که در افغانستان که من عمدتاً ناشی از اشغالگر میدانم، عمدتاً ناشی از اشغالگر هست، امروز کشور ما باید میزبانی کنه. شما میدانید میزبانی 6 میلیون مهاجر کار راحتی نیست. میزبانیه که همه روزه 2000شان از مرز این طرف فرستاده میشه و همین میزان هم باز وارد میشه. ما برای اینکه ورودهای غیر قانونی کم کنیم اقدامی به دادن ویزا میکنیم. نمیخوایم در مرزهای ما آشفتگی ایجاد بشه. ما نمیخوایم کسانی که تحت شرایط مشکلات معیشتی یا هر دلیل دیگه از کشور میخوان خارج بشن اینها مواجه بشن با مسائل در مرزهای خودمون. شما میبینید با مدیریت خوبی که صورت گرفته و با میزبانی خوبی که جمهوری اسلامی ایران انجام داده در طول بیش از 45 سال و اینها به عنوان برادران و خواهران مهمانان ما هستند، تلاش ما این هست که در این شرایط سخت که اگر مجبور شدن کشور رو ترک کنن، فرزندان این آب و خاک از حق تحصیل محروم نشن. اینها آینده این کشور رو میخوان بسازن. جمهوری اسلامی ایران با چنین نگاهی به جامعه افغانستان نگاه کرده. پس اگر چیزی گفته می شود این به مفهوم مداخله‌گری در امور داخلی افغانستان نیست، این به مفهوم یک مشورت و کمک هست برای کمک به سازندگی این کشور. این فرق میکنه نگاه خیرخواهانه جمهوری اسلامی ایران که با تمام قوای خودش داره امروز حمایت میکنه از مردم افغانستان، داره همکاری میکنه با دولت افغانستان، دیگران رو ترغیب میکنه به اینکه با این دولت کار کنن به خاطر مردم.
اگر سخنی میگه این مفهوم مداخله گری نیست، این مفهوم کمک هست به این ملت و به این دولت. این فرق میکنه با اجانب و بیگانه‌ای که 20 سال این کشور رو نابود کردن و امروز بیان تحت شعارهای نمیدونم تحت عنوانی که ما میخواهیم شرایطی رو در افغانستان ایجاد کنیم و اون شرایطی که باز اثر خیرخواهی نیست. جمهوری اسلامی صادقانه و مخلصانه این همکاری خودش و حمایت از مردم رو انجام داده، همکاری خودش با دولت انجام داده. ولی وقتی میگن حکومت فراگیر تشکیل بدین، امارت اسلامی میگه این مداخله در کار داخلی ماست. همونطوری که شما میگن اجازه نمیدیم کسی مداخله بکنه در امور داخلی. اولا این مشوره است یا شرط؟ ما در کدوم حوزه الان همکاری ها رو نداریم. جمهوری اسلامی ایران در همکاری برای برقراری امنیت در مرزهای خود، کمک در توسعه تجارت، کمک در بهبود شرایط اقتصادی این کشور، کمک کنیم به اینکه افغانستان از محاط خشکی خارج بشه و آبهای آزاد راه پیدا بکنه، حتی در حوزه‌های امنیتی، در حوزه‌های مقابله با تروریسم، در همه حوزه‌ها، حتی در حوزه همکاری‌های دستگاه‌های محکمه و قضایی، در اینکه ما کمک کنیم به بخش سرمایه‌های انسانی این کشور، متخصصین این کشور، در گفتگوهایی که با مقامات این دولت داریم، بر اینکه ما رنج میبریم از اینکه به دلیل شرایطی که دیگران به وجود آوردن امروز بیمارهای افغانستان به دلیل کمبود امکانات بهداشتی و درمانی اینها از بین برن. کمک کنیم به اینکه بتوانیم در حوزه سلامت و بهداشت، کدوم کشور بنظیر جمهوری اسلامی ایران همه گونه همکاری های خودش رو بر مبنای پایه های اسلامی، دینی، اخلاقی، همسایگی و برادری داره انجام میده. این رو باید خیلی جدی گرفت و ما تشویق کردیم و مشوق همه کشورها بودیم، خارج از این که امروز حکومت آیا جامعه جهانی روش چه قضاوتی داره، در حمایت از مردم ما کمک کنیم. ما برای این مسیر جدی هستیم، دیگران رو هم تشویق کردیم. ببینید چندی قبل در کابل با تلاش کشورهای همسایه و یک هماهنگی و همکاری خوبی که ما با دولت افغانستان داشتیم، گروه تماس منطقه‌ای رو در کابل شکل گرفت. کار ارزشمندی بود، کاری بود که دولت افغانستان به خوبی توانست میزبانی بکنه. این حرکت جمعی، حرکت در حمایت منطقی از افغانستان، مردم، دولت افغانستان، اینها مسائل مهمی است که امروز در سیاست این حرکت به خاطر چی بود؟ بر رسمیت شناسی امارت اسلامی یا حمایت از مردم؟ حرکت برای این هست که جامعه جهانی بداند برای برون رفت از مشکلات داخل افغانستان، اگر نگرانی جامعه جهانی از مسئله تروریسم هست، باید ما به این سمت حرکت کنیم که بتوانیم کشورها در قالب یک همکاری مشترک، به ویژه کشورهای همسایه، کمک کنند به همین دولت. از طرف دیگه تشویق کنیم که در داخل افغانستان شرایطی باشد که همه احساس بکنن که این دولت و حکومت حاکمیت برای خودشون هست. این گام‌های مؤثری است. ما فارغ از فضای سیاسی و بین المللی، امروز کشورهای همسایه به ویژه جمهوری اسلامی ایران در حمایت باز تاکید میکنن مردم. مسئله امنیت براشون مهمه، مسئله اینکه شرایطی به وجود بیاد با همکاری دولت موجود، فضای اقتصادی به اینکه مردم احساس بکنن در کشور خودشون باید بمانن. در مسئله مبارزه با قاچاق، در مسئله مبارزه با تروریسم، کدوم کشوری در دنیا بیشتر از کشورهای همسایه دغدغه داره و میخواهد کمک کند؟ بله، ولی ناکام ماند ظاهراً گروه تماس منطقه‌ای. نشستی که در کابل برگزار شد بدون اعلام پایان یافت و هنوز هم نمیدانیم چه کارهای دیگر شده. آنچه که در کابل به نظر من اتفاق افتاد یک اقدام بسیار مثبتی بود. در شرایطی که شما میگید جامعه جهانی نسبت به شناسایی تحفظ داره، اما 12 تا کشور در کابل جمع شد، وزارت خارجه میزبانی کرد. در سخنرانی که وزیر محترم خارجه افغانستان اعلام داشت، نسبت به تساوی و برابری همه قومیت‌ها و مذاهب در اینجا سخن گفت. خیلی گام مهمی بود. دستاوردش چی بود؟ دستاوردش این بود
که به دنیا نشون داد کشورهای همسایه و منطقه دغدغه‌مندند و به دنبال این هستن که کمک کنن به بهبود شرایط افغانستان و اشغالگرانی که دیروز باعث شرایط سخت این کشور شدن و امروز خودشون رو در پشت لوای جنسیتی قایم کردن و امروز باز میخواهند به گونه‌ای مطرح کنن که ما میخواهیم افغانستان رو نجات بدیم. اونها در دوحه 2 خودشون رو نشون دادن. شما دیدید که در دوحه 3 هم در راست، دوحه دیگه هم در راه است. اما اون چیزی که مهمه و اگر قرار باشد که افغانستان شرایطش از این دوران سخت 45 سال عبور بکند، افغانستان به سمت سازندگی و ثبات برود، اولا ثبات سیاسی در داخل افغانستان، دو همکاری منطقی به کمک این مردم. جامعه جهانی باید حمایت کنه از این فرایندی که در منطقه داره شکل میگیره و شکل گرفته و داره پیش میبره. درست. حمایت نشد از گروه تماس منطقه‌ای از سوی جامعه بین الملل، مخصوصا سازمان ملل؟ در گفتگوهایی که با دبیرکل محترم سازمان ملل داشتیم و اون چیزی که یک صدایی در سوی کشورهای منطقه‌ای در اجلاس دوحه 2 مطرح شد این بود که بیشترین نقش رو در کمک به مردم و دولت افغانستان میتونه کشورهای همسایه داشته باشند. این که دبیرکل در اجلاس دوم دوحه گفتن که رایزنی‌ها رو ادامه میدهیم، به ویژه با کشورهای همسایه، نشون میده که اونها هم بر نقش و اهمیت جایگاه منطقه در کمک به بهبود شرایط افغانستان این رو اذعان دارن. من میخوام تاکید کنم ما از هر ابتکاری که کمک کنه به بهبود شرایط افغانستان حمایت میکنیم. از تعیین نماینده ویژه سازمان ملل در امور افغانستان چی؟ ابتکار سازنده‌ای که باشه. اما در اجلاس دوحه 2 این مسئله مطرح شد. وقتی که راجع به نماینده ویژه صحبت شد، اولین مسئله این بود که صلاحیت این نماینده چیست؟ بله. قراره که چه نقشی ایفا کنه؟ اونهایی که برگزار کننده این اجلاس بودن نتونستن جواب بدن. قرار شد که برای جواب پیدا بکنند. اگرچه دولت کنونی در افغانستان تحفظ داره و میگوید آنچه که مردم افغانستان در طول این چند دهه از انتخاب نمایندگانی که مطرح شد، اینها نتوانستند در خیریت مردم افغانستان گام بردارند. اما ما به صورت مطلق و به صورت دوگ نمیگیم که این خوب است یا بد، میگوییم هر ابتکاری که سازنده باشد، اگر انتخاب یک نماینده‌ای که با یک صلاحیت مشخصی که این صلاحیت ها مشخص بشه کمک میکنه به بهبود شرایط افغانستان، باید استقبال کرد. اما ما منتظر هستیم که این زوایا باز بشن. خیلی خوب. در مورد گروه تماس منطقه‌ای که شما گفتین، من میخوایم بپرسم اگر واضح صحبت بکنین. نشست برگزار شد در کابل و اعلامیه صادر نشد. نشست پشت درهای بسته بود. از اون نشست و بعد شما هم رفتین اشتراک کردین در نشست دوحه. فعلا تازه چی است در مورد گروه تماس منطقه‌ای که چی کردین، چی میکنین و آیا راه را باز کردین برای به رسمیت شناسی یا نه؟ ما از ابتکار سازمان ملل در چارچوب قطعنامه که منتهی شد به اجلاس 2 و در آینده اجلاس 3 طبیعتاً استقبال خواهیم کرد. و اگر در این نوع اجلاس ها دیده بشود که حرکتی، برنامه، اقدامی که کمک کنه به شرایط افغانستان، ببینید مسئله افغانستان متعلق فقط به افغانستان نیست. اگر در 2 مرحله 2 اشغالگری در این کشور صورت گرفت، کشورهای همسایه را تحت تاثیر خودش قرار داد. و امروز هم ما میخوایم تلاش بکنیم دیگه نگردیم به تاریخ 45 ساله‌ای که توش کشتار بوده. اشغالگر آمده اینجا عروسی ها رو تبدیل به عزا کرده و ما شاهد مهاجرت به ایران باشه یا کشورهای دیگر. بر این اساس ما احساس مسئولیت داریم، هم در قبال مردم افغانستان، هم در قبال منافع ملی کشور خودمون. مسئله رسمیت گامی است که در داخل افغانستان باید برداشته بشود. ما اگر تصمیم گرفتیم اینکه سفارت افغانستان رو به دولت کنونی تحویل بدهیم، بر این مبنا بود که این کمک میکند به بهبود شرایط، کمک میکنه به مردم افغانستان. 6 میلیون مهاجر در داخل ایران، این سفارتخانه‌اش باید فعال باشد. جمهوری اسلامی یک کشور واقع گرایی است در این حال که اصول خودش رو داره. ولی آقای قومی، شما از حسن نیت حرف میزنین
سوالی که مطرح میشه این است که میگه این کی مطرح میشه؟ مردم میپرسه از جمهوری اسلامی ایران، میگه این کجایش حسن نیت است که شما روزانه تا 2000 مهاجر را بیرون میکنین اما مخالفان امارت اسلامی را در مشهد دفتر میتین و اونجا فعالیت میکنن. این آمار 2000 شما از کجا است؟ وزارت مهاجران. وزارت مهاجران آمار از کجا آورده؟ میگن ما از مرز افغانستان با ایران، از نیمروز، از جاهای دیگری که است جمع آوری میکنیم. آخه این 2000 تا در ضرب 30 روز و 12 ماه عددش چقدر میشه؟ حداقل اگر در 30 روز باشه 60000. اینا کجا هستن؟ من سوالم این است اگر کسانی وارد کشور شدن، وارد افغانستان داشتن، اینها غیر قانونی وارد شدن، اگر شما این را گرفتید اخراج کردید، اگر این کار خلافی است؟ افغانستانی که امروز با مشکلات متعددی مواجه است، اگر امروز 4 نفر غیر قانونی بیان چه برخوردی خواهد کرد؟ ولی شما گفتین روز در افغانستان تنگ آمد بالای مردم که رفتن پناه آوردن به جمهوری اسلامی. 45 سال جمهوری اسلامی داره میزبانی میکنه با افتخار. جمهوری اسلامی مهاجرین افغانی و مهاجران عراقی رو در طول دوره جنگ 8 ساله زیر مخیمات و چادرها نبرد. این نبود که چادرهایی رو تعبیه کنن و گویان سازمان ملل کمک مالی بکن. مثل شهروند ایرانی زندگی کرد. شما می‌دانید در داخل ایران 750,000 دانش آموز افغان امروز دارن درس می‌خوانند. چند درصد از اینها ورودشون غیر قانونی است، اما مقام معظم رهبری اعلام کرد و هر دلیلی فرزند افغانی نباید از حق تحصیل محروم بماند. در کجای دنیا چنین رفتاری صورت میگیره؟ اگر آمد در جای یک فردی غیر قانونی و اگر ما امروز به مردم افغانستان ویزا نمیدیم، قانونی وارد میشن، چه دلیلی داره که غیر قانونی وارد بشوند؟ ممکن ناچار باشن. یعنی چی ناچار باشن؟ شما گفتین مشکل داشته افغانستان 45 سال. اونهایی هم که میرن به صورت قانونی میرن مگر مشکل نیست؟ و چرا ما تأکید داریم؟ مگه قراره که افغانستان برای 50 سال دیگه مواجه با این شرایطش باشه؟ چرا ما تأکید میکنیم کشورهای همسایه و دولت حاکم همه باید دست به دست هم بدیم، همه باید فضا رو ایجاد کنیم که از این شرایطی که در طول این چند دهه مواجه بودیم خارج بشویم؟ و من باز تأکید میکنم عمده این شرایط سخت ناشی از دورانهای اشغالگری بود. پس در داخل ایران این چیزی که شما میگویید روزی 2000 نفر میزبانی 45 ساله ملت ایران رو شما نباید نادیده بگیرید. من نمیخوام بگویم که یعنی منتی گذاشته شود، این بر اساس یک نگاه اسلامی است، اخلاقی است برادر. این رهبران ما به ما آموختند و مهمان نوازی ملت شریف ایران است. اگر 4 تا غیر قانونی رو بیرون میکنن، این یک حق طبیعی یک دولت. مگر امکان داره که ما بتوانیم 6 میلیون مهاجر بیاد؟ طبیعتا اینها کنترل های امنیتی میخوان، تعارف نداره، هر کشور این کار رو خواهد کرد. پس اگر مهاجر غیر قانونی را بیرون میکنین، چرا مخالفان پناه میتین و دفتر دارن؟ ایران همه مجموعه های افغان در ارتباط بوده و هست و خواهد بود. اینو من روشن بگویم، صریح میگویم. اگر افغانستان مال همه افغانی هاست، مهمان نوازی ایران برای همه مهمانانی است که می آیند. انشاءالله شرایط اینجا بهبودی پیدا کنه، همه برگردند. هر قومی، هر نژادی، هر مذهبی از افغانستان به هر دلیلی وارد ایران شده. آیا اینا در ایران اقامت دارن؟ اقامت دارن. اما سوال این است کدام مجموعی از افغانستان از ایران برای امنیت افغانستان تهدیدآمیز است؟ نیست و نخواهد بود.
این سیاست قاطع جمهوری اسلامی ایران است. اما اینکه شما انتظار داشته باشید ما بگیم که کسانی که در داخل ایران هستند، فرض کنید شما امروز مشکلات سیاسی یا هر نوع مسئله دیگری دارند، یه وقت کسانی هستند که اینا تحت تعقیب سازمان‌های بین المللی مثل اینترپل هستن، اگر باشن جمهوری اسلامی ایران اقدام خواهد کرد. بله. همین که دیگرانی که در حوزه حکمرانی بودن امروز نیستند و امروز آمدن در داخل ایران دارن زندگی میکنن، اینا خانواده هاشون هستن، قومشون هستند، متعلقینشون هستند. جمهوری اسلامی اینا جزو کسانی میدونن که تحت شرایطی امروز آمدن در داخل ایران، اینا رو ما اخراج کنیم، بیرون کنیم. برشون اجازه هم دادن دفتر باز کنن. اما آنچه که مهم است این است، آنچه که مهمه اینه، آیا از ناحیه اینایی که در داخل ایران هستن خطری متوجه امنیت، متوجه حاکمیت در افغانستان می شود؟ این خط قرمز جمهوری اسلامی است. این که ما تأکید می کنیم شرایطی باشد که همه در اینجا باشند، این چیزی است که ما به دوستانی هم که در ایران هستند و یا در خارج از افغانستان هستند، این که راه گفتمان رو بهترین راه حل برون رفته از مشکلات افغانستان می‌دانیم. در نتیجه از جانب ایران این سیاست روشن کشور ما هست، نه اینکه از ایران تهدید متوجه افغانستان نشه. ایران کشوری است که داره کمک میکنه به بهبود شرایط اقتصادی افغانستان، بهبود شرایط امنیتی افغانستان. چگونه میشه که هر شود حالا بیاد در این حال که این سیاستی داره اعمال میکنه، در این حال بیاد یک جریانی رو مثلا بیاره که بخواد علیه این سیاست خود ایران عمل کنه، این قابل قبول نیست. خیلی در مورد داعش، امارت اسلامی میگه داعش در افغانستان لانه نداره. یک زمانی هم گفت که بسیار اندک است تعدادشان، 70 تا 80 تا که سرکوب شده. اخیراً سرپرست وزارت خارجه آقای امیرخان متقی گفت که داعش در افغانستان لانه نداره و اینها در 3 کشور همسایه از طرف 3 کشور همسایه حمایت میشه. نگرانی شما از تهدیدهای هراس افغانی از افغانستان چی است وقتی رئیس جمهوری ایران در پاکستان میره و در اعلامیه مشترک میگه ما نگران تهدیدهای هراس افغانی از خاک افغانستان هستیم؟ دست از تعارفات برداریم. ما داریم مسائل خیلی صریح هستیم و خیلی صریح صحبت میکنیم. مسئله افغانستان امروز فقط مسئله حکمرانی امروز نیست. سیاست اشغالگران دیروز همچنان تأکید بر بی‌ثباتی و ناامنی، ایجاد چالش‌هایی که از افغانستان، جغرافیای افغانستان بتواند مشکلاتی برای کشورهای همسایه ایجاد کنه. مسئله داعش یک موضوع محلی خودساخته اینجا نیست. چی است؟ یک پدیده استعماری از جانب استکبار و سکولاریسم. آیا داعش فقط در افغانستان آمد؟ داعش در سوریه شکل دادن در برابر یک نظام و ملت قانونی، آمدن برای اینکه یک نظام نوپا در عراق را از بین ببرند، آمدن داعش رو به جون این ملت و دولت انداختن. اونجا که ناکام ماندن، سعی کردن که اینها رو شیف بدن با توی مناطق دیگه از جمله در داخل افغانستان. مسئله این نیست که ما با یک پدیده محلی مواجه باشیم، ما با یک طرح استکباری صهیونیستی مواجه هستیم. این در خاک افغانستان اجرا میشه. در داخل افغانستان امروز داعش وجود داشت. اینکه دولت افغانستان اعلام میکنه که ما در سرکوب داعش حرکت جدی کردیم، قطعا این رو ما تایید میکنیم و ما در بهبود شرایط امنیتی کمک میکنیم، این تعارف نداره. اما یا اشغالگران دیروز که همچنان سیاست مداخله‌گری رو، سیاست بی‌ثبات‌سازی رو، سیاست ایجاد مزاحمت از خاک افغانستان توسط تروریستایی که خودشون حمایت میکنن به داخل خاک‌های دیگه مگر دست برمی‌دارن. اتفاقی که در افغانستان بر اثر برخورد با تروریسم از جمله داعش صورت گرفته این است، اینکه داعش آیا امروز جغرافیا و سرزمین دارد؟ این حرف درستی است. امروز اینکه بگوییم الان داعش آمده یک منطقه ای رو در اشغال و تسخیر خودش گرفته شاید نباشه، اما هسته‌های تروریسم
وجود داره. اما در افغانستان امارت اسلامی میگه نیست، در 3 کشور همسایه است. شما میبینید که حوادثی که در افغانستان صورت میگیره و بعضی وقتا اقدامات تروریستی که صورت میگیره، انفجاراتی که صورت میگیره، خب این انفجاراتی است که توسط تروریست ها انجام میشه. این که گفتند از جانب 3 تا کشور، خب این سوالی که از من نباید بکنم، شما از وزیر خارجه افغانستان که میگه 3 کشور در ارتباط با تروریسم هستند. شما حوادث چند روز گذشته رو در چابهار مشاهده کردید. تروریست هایی که امروز با هدایت اشغالگران دیروز دارن حمایت میشن و حوادثی رو در مسکو می آفرینند یا در چابهار می آفرینند یا در استانهای مختلفی در افغانستان می آفرینند. اینا تمامش هدفمنده. داعش خراسان کیست؟ از کجا فکر میکنین فرماندهی میشه اینها؟ در کجا لانه داره؟ امارت میگه در افغانستان نیست، ولی وقتی جمهوری اسلامی میگه ما نگران تهدیدهای هراس افغانی از افغانستان هستیم. خاطر اینکه انفجارات میبینیم این مسئله، یعنی میگن در افغانستان داره. شما توجه نکردید. من عرضم این بود، مسئله داعش توسط سازمان‌های جاسوسی جبهه استکباری شکل گرفت. در سوریه، در عراق و به کشورهای دیگه این توزیع شد. در افغانستان اینکه شما مقامات افغانستان اعلام میکنن که ما با داعش برخورد کردیم، امروز سرزمین ندارن. و مفهومش اینه که داعش اینجا وجود داشته، داعشی آمده. و مسئله تروریسم موضوعی نیست که شما بگویید که آقا در یک تاریخی، در یک جغرافیایی تمام شد دیگه نیست. این اصلا امکان نداره. تا زمانی که دشمن در اهداف خودش شکست نخوره و یا مایوس نشه، دست از اقدامات خرابکارانه خودش دست بر نمی‌داره. خب این اتفاقاتی که در منطقه صورت گرفت، اتفاقاتی که در افغانستان نشون میده که این مسائل، اما اینکه به صورت جبهه‌ای باشن، روی یک سرزمینی رو شما بگید فلان ولایت گرفته باشد، نه این نباشه. اما اصل اینکه هسته‌های تروریستی وجود داره که باز خود این، چرا امروز داعش خراسان باعث نگرانی کشورهای آسیای مرکزی میشه؟ یکی از اهدافش این که امریکا دنبال ایجاد پایگاه‌های نظامی در این کشورها، در افغانستان یا در جاهای دیگر؟ در کشورهای همسایه در آسیای مرکزی. تایید میکنین صحبت‌های آقای متقی را شما که در 3 کشور همسایه ممکن است پناهگاه داشته باشند، حمایت شوند؟ گفتم دشمن به دنبال این هست که کشورهای همسایه رو نگران کنه، به بهانه نگران کردنها بیاد پایگاه‌های نظامی خودش رو احداث کند. میگن دشمن مشترک وجود داره. امریکا، صهیونیسم. دشمن مشترک کیست؟ دشمن مشترک همه ملت‌های منطقه. هر نظامی که از رژیم اشغالگر قدس حمایت کرد دشمن ملت‌های منطقه. پس دشمن دوست میشه. این رو من نمیتونم قاطع بگم چون میتونه نقدش هم باشه، اما من کلامم روشن. بله، ولی اعتماد دارین به امارت اسلامی وقتی میگه خاک افغانستان علیه کسی کار گرفته نمیشه؟ این حرف را باور میکنین؟ خیلی جمله ظریفی است. امارت اسلامی میگوید از ناحیه امارت تهدیدی و یا مشکلی برای کشورهای همسایه نیست. من عرض کردم اشغالگران دیروز امروز همچنان از خاک افغانستان دنبال بی‌ثباتی برای خود افغانستان و کشورهای همسایه. ولی در افغانستان نیستن اشغالگران دیروز. مگر قراره که اینا حضور نظامی داشته باشن؟ چگونه حضور داره؟ امروز وقتی که در کنترل هوایی هنوز دارن دخالت میکنند، این مفهوم نقض حاکمیته. مگر مقامات ارشد این کشور نگفتند؟ مگر کار جاسوسی و اینتلیجنتی که انجام میدن، اگر حمایت از تروریسم میخوان بکنن، نیازمند اینه که حضور فیزیکی داشته باشن. نگران چی هستین در افغانستان زیر حاکمیت امارت اسلامی؟ ما به دنبال این هستیم که شرایطی در افغانستان کمک کنیم به بهبود شرایط در افغانستان، ثبات، امنیت، سازندگی، بازگشت مردم در اینجا. نگران چی هستین؟ عدم دخالت در اینجا، اینکه شرایطی در افغانستان به وجود بیاد که یک رابطه بسیار سازنده با کشورهای همسایه داشته باشه و از این رنجی که مردم افغانستان دیگران بهش تحمیل کردن خارج بشود.
بحث نگرانی نیست، بحث یک سیاست برای کمک به بهبود شرایط افغانستان، کمک به دولتمردان و مردم این کشور. وقتی میگن که نگران تهدیدهای هراس‌افکنی از خاک افغانستان هستیم، این نگرانی از کجا منشأ میگیره؟ که دشمنان دو ملت و ملت‌های منطقه ایجاد میکنن. اگر در این شما تردید این را در افغانستان ایجاد میکنه؟ تردید دارید شما؟ در افغانستان ایجاد میکنه. در افغانستان هم میکنه. در ایران چطور؟ تلاش میکنه. بعد این انفجاراتی که در این اقدامات تروریستی که در حرم حضرت سامر الحجج پیش آمد، در شاجراق پیش آمد، در کرمان پیش آمد، در سیستان و بلوچستان پیش آمد، اقدامات تروریستی است. کی این رو میخواد؟ ولی امارات نگفته ایران علیه ما استفاده ممکن است شود یا ایران ممکن است تهدید هراس‌افکنی علیه افغانستان اگر ایجاد قراره بکنه. که امارات حرفای خلافی بزنه، جمهوری اسلامی تمام قد داره حمایت از مردم افغانستان میکنه و داره کمک میکنه به دولت افغانستان. و اگه قراره که دولت افغانستان یه چیز غیر واقعی رو اینجا به مردم بگه، کدوم کشور به اندازه جمهوری اسلامی داره کمک میکنه به اینجا، همکاری میکنه، حمایت میکنه؟ شما آقای قمی در یک مصاحبهتان گفته بودین که افغانستان بخشی از محور مقاومت است. اگر فضایی باشه، ضرورت باشه، از افغانستان یک لشکر نیروی استشهادی به غزه به حمایت از مردم غزه میره. از کجا گفته بودین این حرفه و با کدام صلاحیت؟ من گفتم یک لشکر. من میگم همه مردم افغانستان محور مقاومتن. از کجا میگن؟ از کجا میگم؟ از اینکه جمهوری اسلامی ایران یک اقدام تنبیهی در برابر تجاوز رژیم اشغالگر قدس علیه یک مواضع دیپلماتیک ایران انجام داد، از نخبگان و فریختگان و دولتمردان بگید تا کف خیابون اینجا یک پارچه حمایت کردن از این اقدام جمهوری اسلامی ایران. بیشترین حمایت رو مردم افغانستان داشتن، نه فقط دولت، مردم، رهبران سیاسی که امروز در افغانستان نیستند. یک پارچه. این نشانگر چیست؟ نشانگر این است که همه آماده است به جنگ بره. آیا بیانگر این هست که اینها با جمهوری اسلامی ایران هماوان؟ قطعا هماوان، اما این بیانگر عمق وجدانی این ملت هست که در برابر صهیونیسم، استعمار متجاوز، اینا برگرفته از این حدیث کلام شریف الهی است: کونوا للظالمین خصما وللمظلوم امنا. من اگر گفتم که مردم افغانستان یک لشکر، قاطبه مردم افغانستان در برابر صهیونیسم می ایستن، جان میدهند. ولی این صلاحیت را از کجا میکنین شما وقتی میگن؟ و صلاحیتی است که من لشکر بفرستم. میگم چنین واکنشی که نشون میدهند، این عمق وجود فرهنگی، دینی، اعتقادی یک ملت هست. ولی کجا ثابت میکنه آقای قمی وقتی مردم افغانستان حمایت میکنه که ایران به اسرائیل حمله بکنه؟ ولی کجا ثابت میکنه که آماده هستن برن بجنگن؟ کجاش آماده هستن که برن استشهادی کنن؟ شما یک گزارشگر میتونید برید در توده های مردم، در خیابان های شهر کابل و در شهرهای دیگه از مردم سوال کنید. این باوری است که ما داریم از مردم افغانستان. مردم افغانستان در تاریخشون و در تجربه تاریخیشون در برابر بیگانه ایستادن. چگونه میتونن تحمل کنن که یک رژیم کودک کش زن و بچه مردم بی‌دفاع رو بکشه و مردم افغانستان ساکت بمونن؟ مردم ایران چرا ساکت ماندن؟ کجا ساکت موندن؟ چی کردن؟ مردم ایران که یک پارچه. شما چی کردن برای غزه؟ بدتر از امروز در غزه فکر میکنین روز بعد آمدنی است؟ آنچه که در غزه اتفاق افتاد در طول 76 ساله این رژیم ساخته استعماری، نجات پرست استعماری، اگر کشتارهایی که در صبرا و شتیلا صورت گرفت و میشه باید فراموش کرد، حمله کرد این رژیم اشغالگر قدس تا بیروت رفت، اردوگاه های این مردم مظلوم بی‌دفاع رو در یک کشور آمد، اونها رو به خاک و خون کشون. و اگر شما تاریخ این 76 ساله رو نگاه کنید، کشتارهایی که اینها انجام دادند امروز در جلوی چشم مردم به دلیل شرایط ارتباطات و سیستم‌های رسانه‌ای که وجود آمده اخبار منتشر می شود. 76 ساله که مردم فلسطین با چنین حرکت‌های خوناشامنده این رژیم مواجه بودند. ولی از
از امروز که ما وارد هفتمین ماه نبرد در غزه میشیم، بیش از نزدیک به 35,000 فلسطینی که اکثریتشون کودکان و زنان هستند جان بالای باخته. 40,000 تا بالای 40,000 اگر حقیقت باشه و بیش از 77,000 هم زخمی شده. چند لشکر از ایران رفته به حمایت از غزه، مردم غزه؟ مگر مردم غزه درخواست کردن که لشکرها بروند؟ مگر تنها نماندن؟ نه. کی هستند؟ در حادثه غزه یک معجزه بزرگ صورت گرفت و من نامش رو میگذارم معجزه قرآنی. شاید برای شما درک این مسئله سنگین باشه، اما من بر این باور دارم، یک ایمان قلبی دارم. 3 حادثه بزرگ از 7 اکتبر سال گذشته تا امروز انجام شد. عملیات طوفان الاقصی بود، هیمنه پوشالی امنیتی رژیم را از بین برد. 2 چند روز از مقاومت میگذره؟ 200 و چند روز. 200 و چند روز. بیش از 200 روزه که مردم بیپناه فلسطین، غزه، زیر بمباران‌ها، زیر آتش‌های توپخانه‌ای، زیر فشارهای تانک‌های اسرائیلی، زن و فرزندشون، بیمارستان‌هایشون، مدارسشون، نیروگاه‌های برقشون نابود شد. زن و بچه‌ها کشته شدند. رژیم 3 هدف رو تعریف کرده بود. مقاومت حماس رو نابود خواهم کرد. بله. غزه رو اشغال خواهم کرد. مردم رو از این خاک بیرون خواهم کرد. درست. به هیچ کدوم از این 3 هدف نرسید. ولی داره حرکت میکنه در این مسیر. اجازه بدید. امروز دیگه مسئله مقاومتی به نام حماس نیست. چی است؟ کل غزه مقاومت شد. چگونه می شود 200 روز اقدام نظامی وحشیانه توأم با محاصره های بهداشتی، درمانی، دارویی، غذایی، آب صورت بگیره و مردم بی‌دفاع غزه نیان در برابر حماس بگن که دیگه بسته است؟ میگه همه ما مقاومت شدیم. شکستی از این بالاتر نیست. اینم یک مسئله. بله. که رژیم در طول این 200 روز به هیچ کدوم هدف نرسید و رویداد سوم این اقدام تنبیهی بود که جمهوری اسلامی در برابر این متجاوز انجام داد. اینو من به شما بگویم، اقدام جمهوری اسلامی در برابر رژیم نبود ها. کدام اقدام؟ این عملیات تلافی‌جویانه‌ای که ما انجام دادیم، موشک هایی که به اهداف نظامی فلسطین اشغالی علیه رژیم، ولی زیاد سوال وجود داره در این مورد. سوالات زیاد است. بگم این رو بعد شما سوال کن. این اقدام جمهوری اسلامی در برابر رژیم نبود، فقط در برابر کی بود؟ امریکای جنایتکاری بود که از این رژیم کودکش حمایت کرد. آلمان و فرانسه و انگلیس بود که اینها آمدن یه سد پدافندی رو از شمال غرب عراق تا مدیترانه بردن برای دفاع از این. گنبد آهنین فرو ریخت. هواپیماهای امریکا و آواکساش نتونستن در برابر این حرکتی که جمهوری اسلامی ایران انجام داد. شما به همه به اهداف رسید. اتفاقی که افتاد 76 سال استعمار آمد این رژیم درست کرد، در 2-3 عملیات این از بین رفت. و شما میبینید بعد از اون خیلی ها گمان زنی میکردن رژیم واکنششون خواهد داد، نتونست انجام بده. ولی میپرسم در این مورد، ما سالهاست جمهوری اسلامی ایران شعار حمایت از فلسطین، حمایت از مردم غزه را سر داده. همونطور که گفتم بیش از 200 روز است که در غزه دود و بارود است و مردم جان میدن. به خاطر یک حمله که به کنسولگری ایران در دمشق انجام میشه، شما بیش از 300 موشک میفرستین، اما به خاطر زیر و رو شدن غزه و کشته شدن و زخمی شدن هزاران فلسطینی که اکثریتشان زن و کودک هستند هیچ اقدامی نکردین. میپرسم چند لشکر از ایران به حمایت یا هم به دفاع از غزه رفت به غزه؟ خیلی سوال خوبی است، اما جوابش خیلی ساده است. بفرمایید.
هر اقدام جمهوری اسلامی ایران در چه فلسطین باشه، چه غزه باشه، در هر جغرافی دیگه باشه، در پایه خواسته از همون سرزمین هست. کدوم خواسته ای رو مردم فلسطین، غزه، رهبران غزه از جمهوری اسلامی ایران داشتن؟ اجابت نشده است. اگر قرار باشه به این که اعزام لشکرها به اونجا برود، بعد یک خواسته از اونجا صورت میگیره. اگر صورت بگیره میرن. امروز در داخل فلسطین اشغالی و غزه نیروی رزمنده و مجاهد مقاوم کم نداره. مگر امروز در غزه داره یک جنگ نظامی داره مگه صورت میگیره؟ کجاش جنگ نظامی است؟ یک رژیم کودک کش داره نسل کشی میکند و جمهوری اسلامی ایران در حمایت این ملت ایستاده. در همین با شرایط شما رهبران فلسطین به ایران نیامدن؟ قدردانی نکردن؟ چی کمک کرده؟ اما سوال این است، در برابر نسل کشی یک رژیم امروز وجدانهای بیدار جامعه جهانی در برابر دولت‌هایی که دارن حمایت میکنند رژیم کودک کش می‌بینید سر به اعتراض بردن. امروز هزارت‌های میلیونی در پایتخت‌های انگلیس و امریکا داره انجام میشه. درست. وقتی ما خیلی کم است، میخوام چند پرسش بپرسم. پس این رو بدانید، جمهوری اسلامی ایران در چارچوب خواسته ای که از اونجا صورت میگیره عمل میکنه. همینطوری که در عراق همین کار بود. شما دیدید دنیا که میگم یعنی اونهایی که متجاوزند و میان ژست شود انسانی میگیرند، هی ایران رو متهم میکرده ایران در امور عراق دخالت میکنه. ایران به کمک مردم عراق شتاب در برابر داعشی که امریکا و متحدینش درست کرده بود. این مداخله‌گری نبود. اما کی ما وارد شدیم؟ اون وقتی که دولت عراق از ما خواست. درست. هنوز از ایران نخواسته. هنوز چیزی درخواست نشده. این لشکری که شما میگی نخواسته است. اگر سلاح خواسته؟ هر چی که خواسته فراهم شده. ببینید وقتی که قدردانی میکنن رهبران از جمهوری اسلامی ایران، مفهومش این است که جمهوری اسلامی ایران رو در کنار خودشون، در حمایت از خودشون و مردم خودشون میدونن. شعار حمایت از فلسطین علیه رژیم اشغالگر خود 60 سال پیش رهبر کبیر انقلاب امام خمینی ما داد. و من به شما عرض کنم دو پدیده در داخل منطقه ما غرب آسیا، اصطلاحاً خاورمیانه، باعث بی‌ثباتی، ناامنی، مشکلات، چالش‌ها، جنگ، کودتا، ویرانی‌ها، این دو عامل اصلی، یکی وجود رژیم اشغالگر قدس است، حمایت‌های بی‌دریغ امریکا از این رژیم کودک کش است. بله. وقتی ما کاملا تمام است. تا این مسئله حل نشود منطقه به روی آرامش نخواهد رفت. اما اتفاقی که ما می‌بینیم افتاد، امروز ملت‌ها به پا خیستند. امروز ما شاهد افول قدرت‌های بزرگ مثل امریکا در منطقه هستیم و شما دیدید در این سه تا حادثه رژیم اشغالگر قدس شرایطی برایش به وجود آمد که اگر تا دیروز تهاجم میکرد برای توسعه موقعیت، امروز باید دفاع کنه برای حفظ موجودیت خودش. آخرین پرسش و با بله و نخیر اگر لطف بکنین جواب بدین. آیا حزب الله لبنان، حوثی‌های یمن، قدس، فاطمیون و گروه‌های مسلح دیگر شیعه در خاورمیانه از تهران فرمان میگیره یا نه؟ من خیلی از شماها تعجب میکنم. کوتاه. از شما تعجب. نه، این اتفاقا باید جواب داد. چرا توهین میکنید ملت ها؟ مردم یمن چند سالی دارن مقاومت میکنن؟ مردم لبنان در قالب حزب الله لبنان چند سال در برابر اشغالگری و تجاوز اسرائیل مقاومت کرد؟ مقاومت عراق 4 روز شکل گرفت از زمانی که اشغالگر آمد در اونجا مقاومت قد علم کرد.
تمام مقاومت منطقه در چارچوب مصالح ملت‌های خودشون امروز دارن مقاومت میکنن. آیا با جمهوری اسلامی ایران تعاطف دارن؟ ما ید واحده هستیم، اما مردم یمن از شرافت خودش، استقلال خودش، عزت خودش دفاع کرد. مردم عراق به همین صورت. این توهین بزرگی است که امروز دیگران میگویند که اینها نیابت از ایرانند، اینها نمایندگان ملت خودشون هستند، اما آیا با ما همسو هستند؟ تمام ملت‌های آزادیخواه اینا در یک جبهه واحد هستند. این فرق میکنه با اون چیزی که ما میگوییم داعش به نیابت از امریکا و صهیونیسم است. این رو باید شما تصحیح کنید و سلام علیکم و رحمت الله. بسیار تشکر آقای حسن کاظمی قمی، سفیر جمهوری اسلامی ایران در افغانستان و نماینده ویژه رئیس جمهوری اسلامی ایران در افغانستان از حضورتان در این گفتگو. بسیار تشکر.